ما یه اصطلاحی داریم به اسم موج سواری. خب یوتیوبرها این کارو میکنن، اینستاگرام این کارو میکنه، خبرگزاری ها میکنن، اصلا خبرگزاری زرد این کارو میکنه، یعنی تخصصشون همینه. یعنی چی؟ قبل از اینکه اصلا به سریال هلباوند یا هلبند، حالا هلباوند به نظرم تلفظ درستش همین باشه، بپردازی، میخوام اول یه کوچولو در مورد این موج سواری بگم، بعد بیام حالا ببینیم سریال ارزش دیدن داره یا نه. هر چیزی خیلی مخلصیم آقا، خیلی چاکریم، یه چند روزی نبودم، خب مشکلات و اینا هستش دیگه، بازارم که میبینید همین جوری داره تکون میخوره. خلاصه این که درگیر بودیم، در 12 روز در خدمتون نبودم، ولی پر اومدم، قراره بهتره کنیم. بس سابسکرایب یادتون نره، زنگوله کنارشم بزنید و این که کامنت هم بذارید. و اما هلباوند ایسان موقع نتنسه ها 너는 언제 죽는다 이런이라고. 트레일러شو دیدید؟ یه کوچولو بذاریمش کنار، بیایم اول در مورد موج‌سواریه که می‌خواستم در موردش صحبت کنم بگم. ببین موج‌سواری اسم مرسومیه، همه یوتیوبرها باید این کارو بکنن، همه کسایی که کلاً ساخت محتوا دارن، خبرگزاری یا این مسیر رو باید برن. یعنی چی؟ یعنی آقا یه مسئله میاد خیلی گولاخ میشه، گنده میشه، همه می‌ریزن روش، خلاصه از اون خبری که اتفاقی افتاده بهره می‌برن. یادم مثلا وقتی اسکوید گیم یا همون بازی مرکب که اومد، مثلا طرف اصلا محتوا سازی در مورد نمیدونم در مورد یه کوفت و زهرمار در مورد آشپزی بود، ولی میزد آشپزی به روش اسکوید گیم. طرف یعنی اصلا یه خورده بگیرم، طرف اصلا محتواش، تمام محتواش تا این چند سال اخیر یه یوتیوبر کله گنده است در مورد گیم، در مورد یه کوفتی دیگه است، در مورد نمیدونم انیمیشن سازیه، ولی ربط میداد به این ماجرا، هیچ ایرادی هم نداره، من اینو مشکل ندارم، ولی مشکلم از اونجای شروع میشه که توی این چند روزه بالغ بر 1000 تا فیلم و سریال دیدم که نوشتن آقا رکورد نتفلیکس رو زد، یعنی این اومد زد خوار و مادر بازی مرکب و چسبون به هم دیگه. 100 تا انیمیشن دیدم که آقا تو روز اول زد اصلا بازی مرکب بود. اصلا بازی مرکب خودش چه پخی بود که حالا انقدر بخوایم گردن کلوفتی باز کنیم، نمیدونم انقدر بخوایم روی این سوار شیم و این موج سواری بکنیم. الان چرا گیر دادم؟ واسه اینکه باز هم اومدن و پیله کردن که آقا هلباوند رکورد بازی مرکب رو زد. چرا انقدر دروغ؟ چرا انقدر موج سواری؟ چرا انقدر دیگه گوهشو در نیاریم دیگه؟ قشنگ نیست این کار. حالا بیایم خودشو یه تجزیه و تحلیل بکنم. سجلیوه بایدن سرامدرگی گنگوهانون بومبوگی بایدن ایران گنیمی گنده. داستان از اونجای شروع میشه. خب میشه گفت یک فرشته ای، در واقع فرشته مرگ اگه بخوام اسمشو بزنم، یه فرشته مرگ مانندی میاد و خبر مرگ تو و تاریخ مرگ اون آدم جهنمی که اتفاقایی که حالا تو زندگیش رخ داده و اونو سوق داده به سمت جهنم، این خبر رو ساعت و دقیقه و ثانیه‌اشو بهت میگه آقا فلان روز قرار به فاک عظما بری. همسانیم들께서 수사를 당하시네요. 그럼 우리가 아까 본 그 괴물 같은 게 신에 계시라고? 고지라고 하더라고. 지옥에 가게 됐어. و سه تا موجود پشمالویی که شبیه این فیلمه چی بود، انیمیشنه که یه موجوده بود یه چشمی وسط داشت با یه رفیق ابله دیگهش، خیلی بامزه راه میرفتن و میرفتن تو خوابو و کابوس بچه ها، شبیه اونا هست یه جوره. سه تا از اونا بزمیتا میان، خلاصه میریزن سر یارو رو، خلاصه یه جوره ناجوان مردان و فجیبار طرف رو میکشن. اگه 진짜로 나타난다면 و یه گروه حقیقتی هستش که وابسته به خداست و دارن در واقع میگن که آقا این اتفاقیه که روندیه که خدا براش در نظر گرفته و اون تاریخ و اون ثانیه و اینو به صورت فرشتوار میاد بهت میگه و قرار اون روز و اون تاریخ بالاخره به رحمت خدا بریم. خیلی هم ناجور. 끝났다고 믿나 봐요, 쟤네들. 온다! 바사체! حالا یه علمیش هم میان اینور، خلاصه این سوق پیدا میکنه، مسیره میره و سریال داستانیه که
قبلا تقریبا ندیدم من، یعنی نوعه جدیده خوبه، یعنی داستانه خوبیه و نمیشه گفت که اینجای کارو تر زدن، خوب بوده. داستان که بره کنار میایم گیر میدیم به شخصیت پردازی. آیا شخصیت پردازی خوب بوده؟ نه، توفال توفال، یعنی خیلی سطحی، خیلی انگار هول بودن، متوجهی؟ یعنی وقتی بهش نگاه میکنم انگار چند نفر گفتن وای از اسکوید گیم افتادیم عقب، جان مادرتون زودتر سریالا رو جمعش کنیم بدیم بیرون، تب و تاب اون هنوز داغه، ما هم همون کشوریم، همون با تیم بودید، آقا بدید بیرون. یه همچین حالتی در اومد، یعنی اصلا هر چی نگاه میکنی یه شخصیت رو بگه اوه عجب تجزیه تحلیلی، چه ساختاری، چه شخصیت پردازی ریزی، چه هر چیش نگاه میکنم میبینم عجب چیزی در اومده، یعنی چقدر ابعاد این شخصیت متنوع. نه آقا اصلا شخصیت پردازی، هی میخوام بی ادب نشم، شخصیت پردازی مناسب نبود. کونفوگا 아니면 노가 인간을 참여하게 할까요? میرسیم به جلوه‌های ویژه. جلوه‌های ویژه‌اش خب یه همچین فیلمی در واقع، یه همچین سریالی بستر مناسبی برای یه جلوه‌های ویژه داره، چون اصلا تخیلیه، یعنی تخیلی در واقع ادغام شده با یک مسئله مهم زندگی و مرگ و میشه از جلوه‌های بصری و ویژه‌اش استفاده کرد، مخصوصا جلوه‌های ویژه‌اش سوار بر سریال بشه و نقطه عطفش بشه، ولی اینجوری نشد. نگی تو رو خدا چرا بیرحمانه دارید میکوبید، چه خب این سریال الان ترکونده، جا کرده خودش رو دل مردم، خیلی باش دارن حال میکنن، ایرونی هم باش حال کردن، دارن دنبال میکنن هر آقا بیایم قیاس کنیم، یعنی چون هی دارن قیاس میشه به خاطر همین من یه ذره دارم میکوبمش، هی داریم با بازی مرکب قیاسش میکنیم، میگیم آقا این زده ترکونده اونو، الان این جلوتر از اونه، وقتی در قالب قیاس میشه من اینجوری میکنم. و این اگه بین بچه آدم میومد قرار نبود قیاس بشه، قرار نبود که چی میگن یه جورایی راه خودشو پیش بره و مسیر خودشو بره، کاری نداریم، میشه گفت سریال درست درمونیه، ولی قیاس که بکنیم نه. ریده آها قرار بود مؤدب باشم، مناسب نبوده. در مورد امتیاز دهیش هم یه قلقلک هم میده، نمیدونم چرا شارژم داره کم میشه. در مورد امتیاز دهیش یه ذره آزاردهنده است. چرا آزاردهنده است؟ ببینید ما سریالایی داشتیم که امتیازهای عجیب غریب گرفتن، مثلا امتیاز 96 98 از توماتو گرفتن امتیاز. اوکی نگاه میکنی به سریال 9 مثلا 10 مثلا آی ام دی بی 9 8 داده 9 7 داده، آقا گیم آف ترونز رو میبینی، واکینگ دد رو میبینی، واکینگا رو میبینی، ولی اینکه توماتو بیاد به یکی 100 بده چیه؟ اصلا میتونی تجزیه کنید خودتون؟ اونایی که 6 7 قسمت تقریبا ماجرا رو پیش رفتن واقعا 100 از 100 چی شده یه سریال؟ میدونید فکر میکنم مخاطب و بعضی وقتا احمق فرض میکنن، دور از جون شما، ولی بذار اصلا اینجوری بگم، میشه گفت دنیا داره به یک سمتی میره، نه فقط تو سینما و فیلم و سریال و اینا، نه تو همه چی تبلیغ حرف اول و آخر رو میزن. یعنی قراره یه فیلم مزخرف، این که حالا فیلم مزخرفی نیست، حالا درسته من کوبیدمش ولی امتیازش خودش فیلم ارزش دیدن داره. اولا اینو بهتون بگم، فیلم تقریبا سریال رو اگه خوبا رو دیدید اینم حتما ببینید توی ماجرای و این سریال در واقع میشه گفت الان که ابتدای ساکنه و اون 5 6 قسمت اومده میتونید دنبال کنید، سریالی که خوبه
من خودم اگه بخوام بهش از 10 امتیاز بدم 8 رو میدم، حالا 8 رو نه 7 و نیم رو میدم، 7 و نیم رو میدم. ولی اینکه دیگه خیلی داره این ماجرا پیش میره که تبلیغ و اصلا فشار میارن یه چیزی رو بولدش کنن، و از این سریال به خاطر همینه هی منو آزار میده که خیلی زور زدن بولدش کنن، خیلی تو دنیا دارن میگن بازی مرکب و ناخواسته بولد شد، ناخواسته شد نامبر وان شد ناخواسته بود و یه حالت یه پهنای مثبت داشت، هرچند اونم یه افتضاحاتی توش بود دیگه. الان یه جوری میگن گو هرچی هم میزنی بیشتر بوش بلند میشه، الان به هم میزنن داره گافا و سوتیاش میاد بیرون. چرا امروز اومده بی ادب شد آقا؟ ولش کن اون حالا ولی اینو که دیگه زور زدن مشخصه، یعنی برنامه ریختن براش که آقا تو بیا امتیاز بالا بده، آقا تو تبلیغاتات همش روی این سوار باشه، آقا تو یوتیوب همش بتره کنید تو رو خدا، آقا تو این اینستاگرام زرت و زرت اینو بذارید. یعنی خیلی تبلیغ شده، خیلی خیلی براش تبلیغ شده و خیلی بولدش کردن، زوری زورکی. و ما هم یه جورایی سوار میشیم دیگه، سوار این سواریش که اول گفتم، اول صحبتام گفتم، سوار میشیم استفاده میکنیم و ناخواسته یه چیزی رو قول میکنیم برای خودمون. همین قول کردنه بعدها برای خودمون مشکل ساز میشه، بعدها هر چقدر میخوایم جلوش بگیریم بگیم آقا تا همینجا کافیه، نمیشه و دیگه خراب کردیم. حالا به هر ترتیب میخواد ببینید، ببینید. ارزش دیدن داره؟ بله داره. جزء تاپ 10 سریالای قوله؟ نه. غلط کردم چیزی. خلاصه این که 7 و نیم از نظر من، 7 و نیم، یعنی میشه دید، ازش لذت برد، ولی شگرف نیست، اصلا قرار نیست اوف هر قسمتشو بگی وای تو رو خدا قسمت بعدی زودتر بیاد، اصلا شب خوابم نمیبره. چون من سریال زیادی دیدم این حال و هوا رو داشته، برام چرنوبیل اینجوری بوده، برام گیم اف ترونز برام اینجوری بوده، والکینگ دد برام اینجوری بوده، بریکینگ بد برام اینجوری بوده. نمیدونم الان حالا حضور ذهن ندارم چون یهو اومدیم به این سم، ولی این سریال اونو به من نمیده، فعلا به من نمیده. شاید بریم جلو جمع و جور بشه یه جوری، شاید فصل بعدی، شاید نمیدونم، شاید تکون بخوره، ولی فعلا ارزش دیدن داره، ولی خیلی نامبر وان و اینا نیست. نه خلاصه اینکه تا اینجا هم پیش اومدیم، آقا دمتون گرم وقت گذاشتید. اولا خیلی عذرخواهی میکنم که خیلی کم کار شدم، یه مشکلات زیاده دیگه، به بزرگی خودتون ببخشید. و اینکه سابسکرایب یادتون نره، زنگوله کنارش هم بزنید، کامنت هم بذارید. دم همگیتون گرم، تا بعد، خدا نگهدار.